بسم الله الرحمن الرحیم. گزارش مختصری از تأسیس و فعالیت سفیران هدایت. از آنجا که دین مبین اسلام دین جامعی است و قرآن و سیره طیبه اهل بیت اطهار علیهم السلام رمز حیات طیبه است که با پیروی از آن می توان جامعه انسانی بی‌نظیری را تشکیل داد. از نگاه دین، مسجد دارای بهترین جایگاه و مرکز آموزشی در زمینه ارتقای جامعه می باشد. با درک وضعیت فعلی مساجد تحت امر و سرپرستی حضرت آیت الله سید محمد باقر مصباح الموسوی دامت برکاته، وکیل حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی سیستانی دامت برکاته، سفیران هدایت تشکیل شده است تا ائمه جمعه و جماعات محترم بتوانند نقش پررنگ خود را در ارتقای تربیت دینی و رونق بخشیدن مساجد و رسیدن به اهداف اصلی خود ایفا کنند. آغازکار سفیران هدایت. سفیران هدایت برنامه‌کاری خود را روز شنبه اول ژانویه 2022 میلادی در جامعة الکوثر اسلام آباد آغاز کرد. در تاریخ 2 فوریه 2022 میلادی اولین جلسه ائمه جمعه و جماعات در سالن اجتماعات الکوثر برگزار شد که در آن مشکلات پیشروی ائمه جمعه و جماعات و راه حل آنها مطرح شد و موضوعات متعدد نیز مورد بحث و تبادل نظر قرار گرفت. خلاصه آمار به دست آمده. الحمدلله تاکنون توسط سفیران هدایت به 2324 ائمه جماعات فرم ارسال شده بود که از این تعداد 2163 فرم پس از تکمیل دریافت شد. اکنون 1800 ائمه جماعات واجد شرایط دریافت مساعدت می باشند و اکنون این تعداد ماهیانه حمایت می شوند، در حالی که 352 نفر غیر واجد شرایط می باشند. پشتیبانی علمی فرهنگی. علاوه بر حمایت مادی، حمایت علمی فرهنگی نیز صورت می گیرد و این حمایت علمی از ماه رمضان المبارک با تأسیس پایگاه اینترنتی رسالات.com با موفقیت اجرا شد. مطالب علمی ذیل به همه ائمه جماعات ارسال می شود. دروس با موضوعات مختلف به صورت روزانه، خطبات مکتوب نماز جمعه، مسائل شرعی طبق فتاوای حضرت آیت الله سید علی حسینی سیستانی، ارسال مطالب در مناسبتها، پاسخگویی به سوالات شرعی با همکاری هادی هلپلاین، پایگاه اینترنتی و نرم افزار تبلیغ. بستری دیجیتالی برای ائمه جمعه و جماعات فراهم شده تا فعالیت‌ها و خدمات دینی خود را به اشتراک بگذارند و با هم در ارتباط باشند. ائمه جمعه و جماعات از طریق این نرم افزار می توانند اطلاعات شخصی، اطلاعات مسجد، اطلاعات منطقه تبلیغ، سوالات مردم، دروس، مجالس، برنامه‌های کودکان، تحقیقات علمی، عکس‌ها و سایر فعالیت‌ها را برگزاری نمایند. الحمدلله فعالیت‌ها و برنامه‌های سفیران هدایت در محافل علمی مورد استقبال قرار گرفت و این باعث دلگرمی ما است. چشم انداز آینده. اجرای برنامه‌های تربیتی کودکان از طریق سفیران هدایت، اهدای کتب دینی برای تشویق ائمه جمعه و جماعات. در آخر طبق فرموده ایزد متعال و من یشکر فانما یشکر لنفسه بر خود لازم می‌دانیم از طرف همه سفیران هدایت و خادمین محضر حضرت آیت الله سید محمد باقر مصباح موسوی دامت برکاته کمال تقدیر و تشکر بجاوریم که با عنایات ایشون ائمه جمعه و جماعات سایبانی پیدا کردند و نه تنها از نظر مالی بلکه از لحاظ علمی و فرهنگی نیز حمایت می‌شوند. امیدواریم این شجره طیبه زیر سایه حضرت عالی به خدمات غیر مستضعف و فراموش شده ادامه دهد. انشاءالله.